خانم ها آقایان سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. اینجا مستر دیزاینر میزبان شماست. امروز یه کلیپی براتون آوردم که تایید میکنه اخبار سوخو 35 رو و همچنین پدافند زمین به هوای S400 رو. ببینید ما S300 رو تحویل گرفتیم و سوخو 35 رو هم بهتون گفتم چند وروند تحویل گرفتیم، ولی بازم مثل همیشه دوستانی هستن که کلن حوزه خبری تسلیحات نظامی رو حالا چه از روسیه و چه از جاهای دیگه، چه صادرات چه واردات رو شاید دوست نداشته باشم. ببینید ما بارها بهتون گفتم، بنده هم شاید خیلی دنبال دفاع سنگین از ورود تسلیحات یا خروج تسلیحات از هر کشوری رو نداشته باشم، ولی دنبال دفاع سنگین نیستم. من صرفا اخباری که تو این حوزه هست رو چون برای خودم جذابه و برای خیلی از دوستان دیگه میدونم جذاب هست دنبال میکنم و سعی میکنم که جمع‌آوری کنم و اونها رو به معرض دید شما بذارم. و اینکه این نکته رو هم بگم، هر تسلیحاتی که وارد کشورمون ایران بشه ما باید خوشحال باشیم و اینکه اخبار اون رو دنبال بکنیم و اینکه این باعث قدرت کشورمون میشه. این باعث میشه که از مردم کشور خودمون تحت هر شرایطی باشه این تسلیحات دفاع کنه، چه این سامانه ها بومی باشن چه سامانه ها وارداتی باشن، و اینکه ایران توی هر شرایطی داشته باشه، مقامات خودمون تو هر شرایطی که باشه وقتی بتونن این تسلیحات رو وارد کنن یه جورایی دارن به کشور ما قدرت میبخشن. و صرفا ما داریم اخباری رو برای اون دوستانی که دوست دارن این اخبار رو دنبال کنن رو ما برای دوستان میاریم. و اینکه خود شخص بندم به این حوزه تسلیحات علاقه خیلی زیادی دارم. کانال ما هم کانالیه که حالا اگر تمام اخبار رو ببینید، تمام کلیپ های کانال ما رو دنبال بکنید، میبینید که توی همه حوزه ها هست. صرفا بیشتر حالا توی این چند وقته فوکوسش روی تسلیحات هست. تسلیحات ما هم که توی کانال گذاشتیم همه نوع تسلیحاتی هست. جنگنده هستش، پدافندها هستن، پدافندهای موشکی هستن، موشک‌های قاره‌پیما هستن و هلیکوپترها هستن، هلیکوپتر آپاچی هستن. اخیراً شکارچی شب رو گذاشتیم. جنگنده های بومی این کوثر هستش، قاهر هستش، پهپادهامون هستن. و این رو بهتون بگم که حوزه کانال ما توی حوزه خبری و همچنین آموزشیه و ما سعی میکنیم هرچی که در مورد اخبار جذاب کشورمون باشه ما بذاریم. حالا چون من خودم توی این حوزم یه مقدار علاقه دارم سعی میکنم که این اطلاعات رو جمع آوری کنم و صرفا ما نمیخوایم دفاع کورکورانه بکنیم. تو هر کانالی هم اشتباه هست، هر یوتیوبری به هر حال اشتباهات خودشو داره. بنده هم آری از اشتباه نیستم و شما باید به عنوان بزرگترای بنده و همچنین خواهر برادرای بنده من و کانال رو یاری کنید. و اینکه حالا اون سری از دوستانی که بخوان ما رو بزنن هم مشکلی نداره، اونها هم قدمشون به روی چشم، کامنتاشون هم به روی چشم میذاره. یه برنامه‌ای هستش که مربوط به گفتگوهای جهانیه و توی یکی از قسمتاش با آقای کریژانسکی که لهستانی هن و تو حوزه ایران برای مردم لهستان خبرنگاری و کارشناسی میکنن دارن اینجا گزارش میدن که سوخو 35 و S400 ها رو دریافت میکنه. توی این گفتگو ایشون اذعان میکنن که خلبان های ما اونجا آموزش دیدن و برگشتن. و اگر من توی کلیپ های قبلی گفتم و جای دیگه اطلاعات جمع آوری کردم و گفتم ما خلبان هامون آموزش دیدن رو سوخو 35، نکنید الان ایشون هم تایید میکنه. این برنامه رو ببینید، حرفای ایشون رو ببینید، خیلی جالبه. از تاپناک داره، این خبرگزاری تاپناک داره پخش میشه و این خبرگزاری که میشه بهش استناد کرد. الان تو کشور ما خیلی‌ها به این خبرگزاری دارن استناد میکنن. من این کلیپو صرفا گذاشتم که صحه باشه بر روی کلیپ‌های کانال ما و در ادامهش قسمت‌هایی از مانورهای سوخو 35، مانورهای زیبای سوخو 35 و همچنین پدافند S400 رو هم براتون میذارم. شاید براتون جذاب باشه، اونها هم ببینید. با ما همراه باشید، سابسکرایب، لایک و زنگوله رو فراموش نکنید.
A recent arms deal between Russia and Iran has many in the world worried. As the two nations continue deepening their military ties, what will this mean for the Middle East and wider power balance in the world? Given Russian losses in Ukraine, can Moscow even be relied upon to deliver? Let's discuss it all now with my guest, Marcin Krzyżanowski, former Polish consul to Afghanistan and an expert on Iran. Hello, Marcin. Thanks again for joining us today. Hello. Thank you for the invitation. It's always a pleasure. Let's begin with this immediate deal, this arms deal. I mean, perhaps not so much a surprise, but what do you make of it? What's your first reaction? Is this really going to change the balance of power in the Middle East? Maybe not immediately, but by the long shot, it will influence the balance of power in the Middle East. Iran is well known for its drone and ballistic missile capabilities, and with armed deals with Russia, especially in the field of anti-aircraft system and jet fighters and combat helicopters, the Iranian potential will significantly grow, especially if we consider that Iran is a kind of specialist in the field of so-called reverse engineering. So the influence over the regional balance of power is not relied only on those weapons which it is or will be soon delivered by Russians, but it will also rely on the chance of the knowledge, technologies and know-how given to Iran by Moscow. Iran is able to absorb new weapon systems as Su jets and S-400 anti-aircraft system, but it will take quite of time to adapt it to into the Iranian military. But as I said, Iran is ready to start the process. I mean, the process started few months ago, because the initial training of the rumors about the training of Iranian pilots in Russia were heard a few months ago, and now the whole issue is materializing. Mm-hmm. And beside of that, we have to remember that Russia also transferred to Iran Western weapon systems captured in Ukraine. As these type of cooperations and as this format continues to grow closer and closer together with Russia and Iran, there will come a point that Israel will react on this, that it will take preemptive strikes? I don't think so. The direct preemptive strike, because we are not saying about sabotage or undercover special operation. If we are talking about preemptive strike, I mean the airstrike, official, let's call it official airstrike, would force Iran to respond harshly. And I don't think Israel will, at the moment, take a risk of Iranian response, especially if you consider the internal problems in Israel. But that's true. Iran will, with each month, will be better prepared to defend itself against any kind of preemptive strike. As I said, the technological gap between Iran and Israel and other US allies in the Middle East will be much smaller than used to be. So that technological advance, which was crucial in all scenarios of conflict with Iran, will be not as important as it used to be.
Thank you.